و اخبار داخلی ایران. از روز پنجشنبه شماری از دانشجویان فعال در تهران و شهرستان‌ها بازداشت شدند که برخی از صاحب نظران معتقدند این بازداشت‌ها موج جدید بازداشت‌ها در آستانه روز دانشجوست. آرش سیگارچی گزارشی دارد از این بازداشت‌های اخیر. موج جدید بازداشت ها روز پنجشنبه با بازداشت مجدد عباس حکیمزاده دبیر سیاسی دفتر تحکیم وحدت آغاز شد. آقای حکیمزاده سال پیش 120 روز از بازداشت 134 روزه را در سلول انفرادی گذراند. ساعتی بعد رسانه های مستقل در ایران اعلام کردند نیروهای امنیتی برخی از دانشجویان عضو تشکل دانشجویان و دانش آموختگان لیبرال دانشگاه های ایران را دستگیر کردند که میتوان به مهرداد بزرگ، سورنا هاشمی، علی رضا موسوی، فرزان رعوفی، احسان دولتشا، سینا شکوهی و البرز زاهدی اشاره کرد. بهار هدایت عضو شورای مرکزی دفتر تحکیم وحدت در مورد این موج بازداشت ها چنین نظر میدهد. در سال 16 آذر قرار گرفتیم و خب حاکمیت هم با توجه به حوادثی که در چند ماه اخیر اتفاق افتاده حساسیت مضاعفی نسبت به برگزاری مراسم در این روز داره از خودش نشون میده و شروع کرده به بازداشت گسترده فعالین دانشجویی. به نظر میرسه که برای کنترل اوضاع دوباره طبق سیاق قبلی سردمداران و مسئولینی که سعی در کنترل اوضاع دارن دست به سرکوب گسترده فعالین دانشجویی زدن و متاسفانه با وجود تمام تحلیل هایی که مبنی بر این قرار گرفته که اعتراضات مردم اصولا توسط فعالین شناخته شده هدایت نمیشه و این حاصل عملکرد منفی خود حاکمانه که الان دارن نتیجهش رو میبینن، باز هم متاسفانه آقایون این تحلیل رو نه تنها نمیپذیرن بلکه همون روش قدیم خودشون رو دارن ادامه میدن و تنها چشم امیدشون به سرکوب کردن این فضا در دانشگاه ها و داخل جامعه توسط بازداشت گسترده فعالین دوخته شده. روز پنجشنبه همچنین در پی برگزاری تجمع‌های اعتراضی دانشجویان کرد دانشگاه تهران علیه اعدام احسان فتاحیان، 5 نفر از این دانشجویان کرد با نام‌های احمد اسماعیلی، آمانج رحیمی، سرو ویسی، لیلا محمدی و پخشان عزیزی بازداشت شدند. در تبریز دو فعال دانشجویی دانشگاه این شهر به نام‌های رسول عالی نژاد و بهروز فریدی توسط نیروهای امنیتی بازداشت شدند. برخی این بازداشت‌ها را استراتژی حکومت برای جلوگیری از اعتراضات دانشجویان در مراسم 16 آذر امسال می‌دانند. با این حال خانم هدایت باور دارد که این برخوردها تأثیری ندارد. تحلیل ما اینه که نه تنها تأثیری نداره بلکه خشم دانشجویان رو هم افزونتر میکنه و همونطوری که ما دیدیم توی روز قدس 13 آبان این خشم جامعه کاملا مشهود بود که هنوز به پایان نرسیده و یقینا مردم در صدد برخواهند اومد که اعتراضات خودشون رو پیگیری بکنن و در مناسبت‌های دیگه هم این رو به بروز و ظهور میرسونن و این سرکوب ها همونطور که گفتم شدت این خشم رو در مردم افزونتر خواهد کرد. در هفته‌ای اخیر 9 تن از اعضای سازمان ادوار تحکیم وحدت از تشکل‌های فعال دانشجویی بازداشت شدند.